با سلام، توی این ویدیو میخوام قاتل شماره 1 آدم ها رو بهتون معرفی کنم. در طول تاریخ بشر عوامل خیلی زیادی باعث مرگ خیلی از آدم ها شد، مثل بیماری های عفونی که تا همین چند دهه قبل، وبا، طاعون، سرخک، آبله، حتی کرونا کلی آدم رو از بین برد. بلایای طبیعی، جنگ‌های جهانی خیلی از آدم‌ها رو کشت. منتها هیچ کدوم به اندازه قاتل شماره 1 انسان‌ها آدم نکشته. و اون چیه؟ بیماری‌های قلبی عروقی قاتل شماره 1 آدم‌ها هستن. در حال حاضر بعد از کشف آنتیبیوتیک‌ها دیگه بیماری‌های عفونی، ویروس‌ها و میکروب‌ها انقدر آدم نمی‌کشند. الان بیماری‌های قلبی عروقی هستش که در تمام دنیا و حتی کشور خودمون باعث مرگ آدم‌ها داره میشه. آمارش خیلی زیاده. از هر 3 تا فرد بالغ 1 نفر مبتلا میشه. یعنی الان از هر 3 نفری که دارن ویدیو منو گوش میکنن 1 نفر مبتلا به بیماری قلبی هست یا در آینده خواهد شد. در سال 2020 انجمن قلب امریکا اومد یک آمار وحشتناکی رو اعلام کرد که در سال 35 میلیون نفر دچار حمله قلبی و سکته‌های مغزی شدند که از این تعداد بیش از 19 میلیون نفر فوت شدند. در امریکا هر 40 ثانیه 1 نفر به خاطر بیماری قلبی عروقی جون خودش رو از دست میده و در دنیا هر 1.7 ثانیه، یعنی کمتر از 2 ثانیه، 1 نفر به خاطر بیماری قلبی عروقی میمیره. این واقعا آمار خیلی وحشتناکیه که هیچ عاملی تا الان نتونسته اینقدر آدم رو بکشه و طول عمر آدم ها رو کم بکنه. خبر خوب اینه که 8 عامل خطر وجود داره که باعث بیماری‌های قلبی عروقی میشه که ما میتونیم با کنترل این عوامل خطر، با پیشگیری از اینها تا 80% جلوی بیماری قلبی عروقی رو بگیریم و تا حدود 65% جلوی مرگ و میر قلبی عروقی رو هم بگیریم. یعنی کسی که مبتلا به بیماری قلبی هم هست، با کنترل این 8 فاکتور ما میتونیم جلوی مرگش رو بگیریم و یه طول عمر طبیعی داشته باشه. خب حالا این 8 عامل چیا هستن؟ خب گوش بدید ببینید که شما از این 8 چند تاشو دارید. عامل اول بیماری فشار خون بالا هست که 50% باعث بیماری قلبی عروقی میشه. یعنی اگر کسی فشار خون بالا داشته باشه، از هر 2 نفر 1 نفر دچار بیماری قلبی میشن اگر خوب کنترلش نکنه. عامل دوم بیماری دیابت یا مرض قند هست، مخصوصا دیابت نوع 2. دیابت نوع 2 به دلیل آسیبی که اون قند بالا روی جدار عروق میگذاره باعث میشه سرخرگ‌های بدن که تو تمام اعضای بدن پخش هستن آسیب ببینن. در نتیجه عوارض عروقی خیلی بد ایجاد میکنه. باعث آسیب عروق مغز و سکته‌های مغزی میشه، باعث آسیب به عروق قلب و سکته قلبی میشه، نارسایی کلیه میده، خونریزی ته چشم میده. رگای پا وقتی تنگ میشه دیدید دیابتی‌ها زخم پا پیدا میکنن و حتی ممکنه پاشون رو از دست بدن و دچار قطع عضو بشن. اینا عوارض عروقیه که دیابت ایجاد میکنه. عامل سوم چربی خون بالا هست. بین چربی‌های بدن میدونید کلسترول و تریگلیسیرید 2 تا چربی بد هستن. منتها ما یه نوع چربی خوبم داریم که کلسترول HDL بهش میگن. هرچی بالاتر باشه بهتره. کلسترول بد یا LDL هم هرچی بالاتر باشه بدتره. این همون کلسترولیه، همون چربیه که میاد میشینه تو عروق و باعث تنگی عروق قلب و مغز و جای دیگه بدن میشه. هر چقدر ما بتونیم این LDL کلسترول یا کلسترول بدمون رو و البته تریگلیسیریدمون رو پایین‌تر نگه داریم، قلب و عروق ما سالم‌تر هستند. عامل چهارم مصرف سیگار و قلیون و دخانیات هست. توی دود سیگار 7000 تا سم وجود داره
که این سموم میان در داخل بدن، داخل دیواره عروق، باعث ایجاد التهاب میشن. التهاب باعث میشه این کلسترول بد بیاد بچسبه به داخل عروق ما. التهاب یعنی چی؟ مثل وقتی که انگشتمون رو به عسل میزنیم نوچ میشه و همه گرد و خاک و حتی آشغالا بهش میچسبه. این التهاب به خاطر دود سیگار در دیواره رگ‌های ما ایجاد میشه و کلسترول بد یا اما LDL رو به خودش میچسبونه، جذب میکنه و این هی افزایش پیدا میکنه، جمع میشه و نهایتاً باعث تنگی داخل رگ ما میشه. یه عامل دیگه اضافه وزن هست و چاقی. هر چقدر وزن ما بیشتر از حد نرمال باشه، یعنی توده چربی بیشتری جمع شده، مخصوصا در شکم و پهلو. افرادی که چاقی شکم و پهلو دارن، جنس چربیش از جنس چربیه که دور قلب ما میاد میشینه، تو کبدمون میشینه، داخل عروق قلب میشینه و چاقی شکمی و پهلو نشانه ای از افزایش خطر تنگی عروق قلب هست. هرچی وزنمون متعادل تر باشه، ریسک قلبمون کمتر میشه. عامل دیگه تغذیه نامناسب هست. ما هر غذایی که میخوریم اگر ناسالم باشه، عوارضش رو بعد از مدتی تو بدنمون میبینیم. حالا اگر غذاهای چرب بخوریم به صورت چاقی و افزایش توده چربی میبینیم. اگر غذاهای شور بخوریم به صورت افزایش فشار خون بالا میبینیم. پس بنابراین سعی کنیم در انتخاب مواد غذاییمون دقت بکنیم و هرچی بهتر بتونیم مواد غذایی سالمتر رو استفاده بکنیم، سلامت قلبی و عروقی بهتری خواهیم داشت. عامل دیگه کم تحرکی هستش. هرچی ما کمتر حرکت بکنیم، وزنمون بالاتر میره، چربی و قندمون بیشتر میشه، فشارمون بالاتر میره و خلاصه ریسک قلبی و عروقیمون رو بیشتر میکنیم. تحقیقات نشون داده اگر ما بیشتر از یه جا بشینیم، با ریسک قلبی عروقی بیشتری مواجه میشیم در آینده و هرچه بیشتر تحرک داشته باشیم، قدم بزنیم، ورزش بکنیم، سلامت قلبی عروقی بیشتری داریم. پس تا میتونیم سعی کنیم مدت نشستنمون رو کمتر کنیم، بین نشستن ها بلند شیم، قدم بزنیم، تحرک بیشتری داشته باشیم تا سلامت قلبی عروقی بهتری داشته باشیم. فاکتور هشتم که به تازگی اضافه شده جزو عوامل خطر بیماری‌های قلبی، خواب ناکافی هست. قبلا خب همه میدونستن وقتی ما کم بخوابیم، خوابمون کیفیت نداشته باشه، رو سلامتیمون اثر میگذاره. اما الان کلی تحقیق انجام دادن، دیدن که اگر کمتر از 6 ساعت بخوابیم، در طولانی مدت یواش یواش سلامت قلبی و عروقی ما افت میکنه، به دلیل اینکه کمخوابی یه جور استرسه و استرس در بدن باعث افزایش هورمون‌های استرسی مثل کورتیزول میشه و بعد باعث افزایش التهاب و افزایش بافت چربی میشه و در نهایت سلامت قلبی و عروقی ما رو به خطر میندازه. خواب کافی باید بین 6 تا 8 ساعت باشه. بهتره بیشتر از این هم نباشه، کمتر از 6 ساعت هم نباشه. خب این 8 فاکتور فاکتورهای قابل تغییر بود که ما میتونیم کنترلشون بکنیم تا سلامت قلبی و عروقیمون بهتر باشه. یه سری فاکتورها هستش که اونها هم باعث افزایش ریسک قلبی میشن ولی ما نمیتونیم تغییرشون بدیم. مثل سن، ما افزایش سن و زمان رو که نمیتونیم متوقف بکنیم. مثل جنسیت آقایون خب بیشتر دچار بیماری قلبی میشن. مثل یائسگی، خب نمیشه واقعا کاریش کرد و وقتی هورمون‌ها یه مقدار تغییر میکنه در اون دوران، ریسک قلبی بالا میره. مثل نژاد، مثل سابقه فامیلی و ژنتیکی، ما اینا رو نمیتونیم تغییر بدیم، اما با توجه به اینکه این فاکتورها هم وجود داره، میریم سراغ فاکتورهای تغییرپذیر، همون 8 تایی که براتون گفتم و میایم رو اونا مداخله میکنیم تا بتونیم حتی فاکتورهای تغییر ناپذیر رو هم کنترل بکنیم. ما با کنترل این 8 فاکتور میتونیم 80% ریسک قلبمون رو کم بکنیم و حدود 65% مرگ و میر قلبی رو کم بکنیم. یعنی یه آدم که بیماری قلبی داره میتونه با کنترل این 8 فاکتور یه عمر طبیعی داشته باشه. اینم خبر خوب بود که بعد از این آمار بد براتون گفتم. اما شاید براتون خیلی جالب باشه که بدونید خب حالا من فهمیدم این عوامل خطر، حالا من 2 تاشو دارم، 5 تاشو دارم، 8 تاشو دارم
اینم بگم که اگر شما 3 تا یا بیشتر از این فاکتورها رو داشته باشید خطر قلبی عروقیتون بالا میره و جزء خطر متوسط تا بالا حساب میشید. خب حالا فهمیدید که چند تا فاکتور خطر دارید، بیاید چیکارش بکنید؟ باید این عوامل رو کنترل بکنید که در ویدیوهای بعدی قشنگ براتون توضیح میدم که تک تک اینا رو چطوری میتونید با روش‌های خیلی ساده و کاربردی کنترل بکنید. اما اینجا یه نکته مهمی هستش که از کجا بفهمیم که بیماری قلبی مبتلا هستیم یا نیستیم؟ اگر نیستیم در آینده خب چه علائمی داره که اگر اتفاق افتاد سریع مراجعه بکنیم؟ علائم بیماری های قلبی ممکنه که به این صورت باشه که شما هیچ ناراحتی و علامتی اصلا نداشته باشید، چون وقتی رگ قلب میخواد تنگ بشه یواش یواش چربی میاد رسوب میکنه. وقتی زیر 50% رگ رسوب گرفته هیچ علامتی وجود نداره، یعنی خونرسانی هنوز هم خوب هست به عروق قلب. ببینید این عروق کرونر قلب هست، این رگ های قرمزی که میبینید سرخ رگ هایی هستش که به عضله قلب ما خون رسانی میکنه. حالا این رگ ها وقتی با چربی رسوب میگیره و تنگ میشه تا 70% اگر تنگ بشه ممکنه هیچ علامتی ایجاد نکنه و شما اصلا نفهمید، برای همین بی علامت باشید. اما از 70% که یواش یواش بیشتر شد شما متوجه میشید که یک مسیری که داشتید میرفتید، حالا تا سر کوچه میرفتید، طبقه دوم سوم میرفتید، مشکلی نداشتید، اما الان نفس کم میارید، مجبوری تو پله ها وایسید، تو سربالایی وایسید، نفس تازه کنید بعد ادامه بدید. یا اینکه توی فعالیت قفسه سینه‌تون سنگین میشه، یه حالت انگار فشار داره میاد رو قفسه سینه‌تون، یا سوزش ایجاد میشه، یا دردهای تیر کشنده‌ای که ممکنه به بازوها تیر بکشه، ممکنه به پشتتون تیر بکشه احساس میکنید. اینها یعنی به عضله قلب خون کافی، اکسیژن کافی نمیرسه و اعصاب درد داره تحریک میشه. ممکنه که تو یک فعالیت یا حرکتی که داشتید زود خسته بشید دیگه. قبلا اون فعالیت رو، اون پیاده روی رو راحت انجام میدادید، پله رو راحت بالا میرفتید، ولی الان خسته میشید، باید وایسید یکم خستگی در کنید و بعد ادامه بدید. اینها هم میتونه علائم تنگی رگ شما باشه. احساس درد یا سوزش روی ناحیه معده هم میتونه علامت تنگی رگ قلب باشه، یعنی علائم قلبی گاهی اوقات روی معده احساس میشه و این قانون تو پزشکی که اگر درد معده پیدا کردید اول برید نوار قلب بگیرید، چون ممکنه علامت یک حمله یا سکته قلبی باشه و این خیلی مهمه. خستگی زودرس، نفس تنگی و درد قفسه سینه، سنگینی قفسه سینه، ضعف و بیحالی میتونه از علائم تنگی عروق کرونر قلب باشه. مهمترین پیام این ویدیو برای شما این هستش که اهمیت سلامتی قلب و بیماری‌های قلبی عروقی رو بشناسید و اگر از این 8 فاکتور خطری که براتون گفتم 3 تا یا بیشتر رو دارید، حتما برای چکاپ قلبی مراجعه بکنید. اگر سلامتی قلبتون براتون مهمه، این ویدیو رو لایک کنید، کانال ما رو سابسکرایب بکنید تا ویدیوهای دیگه‌ای که برای آگاهی شما تنظیم کردم و تهیه کردم رو ببینید و لطفاً این ویدیو رو برای هر کسی که سلامتی قلب و عروقش برای شما مهم هست بفرستید. اگر سوالی داشتید در کامنت ها از من بپرسید.